سپاهی نباید که با پیشور به یک روی جویند هر دو هنر. یکی کارورز و یکی گرزدار، سزاوار هر کس پدید است کار. چو این کار آن جوید آن کار این، پرآشوب گردد سراسر زمین. به بند اندر است آن که ناپاک بود، جهان را ز کردار او باک بود. شما دیر مانید و خرم بوید، به رامش سوی ورزش خود شوید. شنیدند یک سر سخنهای شاه، از آن مرد پرهیز با دستگاه. و آن پس همه نامداران شهر، کسی کش بود از تاج و از گنج بهر. برفتند با رامش و خواسته، همه دل به فرمانش آراسته. فریدون فرزانه بنواختشان، براندازه بر پایگه ساختشان. همه پندشان داد و کرد آفرین، همی یاد کرد از جهان آفرین. همی گفت کین جایگاه من است، به نیک اختر بومتان روشن است. که یزدان پاک از میان گروه، برانگیخت ما را ز البرز کوه. بدان تا جهان از بد اژدها، به فرمان گرز من آید رها. چو بخشایش آورد نیکی دهش، به نیکی بباید سپردن رهش. منم کدخدای جهان سر به سر، نشاید نشستن به یک جای بر. وگرنه من ایدر همی بودمی، بسی با شما روز پیمودمی. مهان پیش او خاک دادند بوس، ز درگاه برخاست آوای کوس. دمادم برون رفت لشکر ز شهر، وزان شهر نایافته هیچ بهر. ببردند ضحاک را بسته خوار، به پشت هیونی برافگنده زار. همی راند از این گونه تا شیرخوان، جهان را چو این بشنوی پیرخوان. بسا روزگارا که بر کوه و دشت، گذشته است و بسیار خواهد گذشت. بر آن گونه ضحاک را بسته سخت، سوی شیرخوان برد بیدار بخت. همی راند او را به کوه اندرون، همی خواست کارد سرش را نگون. بیامد همانگه خجسته سروش، به خوبی یکی راز گفتش به گوش. که این بسته را تا دماوند کوه، ببر همچنان تازیان بی گروه. مبر جز کسی را که نگزیردت، به هنگام سختی به برگیردت. بیاورد ضحاک را چون نوند، به کوه دماوند کردش به بند. به کوه اندرون تنگ جایش گزید، نگه کرد غاری بنش ناپدید. بیاورد مسمارهای گران، به جایی که مغزش نبود اندران. فرو بست دستش بران کوه باز، بدان تا بماند به سختی دراز. ببستش بران گونه آویخته، وزو خون دل بر زمین ریخته. از او نام ضحاک چون خاک شد، جهان از بد او همه پاک شد. گسسته شد از خویش و پیوند او، بمانده بدان گونه در بند او. فریدون چو شد بر جهان کامگار، ندانست جز خویشتن شهریار.
به رسم کیان تاج و تخت مهی بیاراست با کاخ شاهنشهی. به روز خجسته سر مهر ماه به سر برنهادان کیانی کلاه. زمانه بیندوه گشت از بدی گرفتند هر کس ره ایزدی. دل از داوری ها بپرداختند به آیین یکی جشن نو ساختند. نشستند فرزانگان شادکام گرفتند هر یک ز یاقوت جام. می روشن و چهره شاه نو جهان نو ز داد و سر ماه نو. بفرمود تا آتش افروختند همه عنبر و زعفران سوختند. پرستیدن مهرگان دین اوست تن آسانی و خوردن آیین اوست. اگر یادگار است از او ماه مهر بکوش و به رنج ایچ منمای چهر. ورا بد جهان سالیان 500 نیفکند یک روز بنیاد بد. جهان چون برو بر نماند ای پسر تو نیز آز مپرست و انده مخر. نماند چنین دان جهان بر کسی در او شادکامی نیابی بسی. فرانک نه آگاه بد زین نهان که فرزند او شاه شد بر جهان. ز ضحاک شد تخت شاهی تهی سرآمد بر او روزگار مهی. پس آگاهی آمد ز فرخ پسر به مادر که فرزند شد تاجور. نیایش کنان شد سر و تن بشست به پیش جهان داور آمد نخست. نهادان سرش پست بر خاک بر همی خواند نفرین به ضحاک بر. همی آفرین خواند بر کردگار بر آن شادمان گردش روزگار. وزان پس کسی را که بودش نیاز همی داشت روز بد خویش راز. نهانش نوا کرد و کس را نگفت همان راز او داشت اندر نهفت. یکی هفته زین گونه بخشید چیز چنان شد که درویش نشناخت نیز. دگر هفته مر بزم را کرد ساز مهانی که بودند گردن فراز. بیاراست چون بوستان خان خیش مهان را همه کرد مهمان خیش. وزان پس همه گنج آراسته فراز آوریده نهان خواسته. همان گنج ها را گشادن گرفت نهاده همه رای دادن گرفت. گشادن در گنج را گاه دید درم خار شد چون پسر شاه دید. همان جامه و گوهر شاهوار همان اسپ تازی به زرین عذار. همان جوشن و خود و زوپین و تیغ کلاه و کمر هم نبودش دریغ. همه خواسته بر شتر بار کرد دل پاک سوی جهاندار کرد. فرستاد نزدیک فرزند چیز زبانی پر از آفرین داشت نیز. چون خواسته دید شاه زمین بپذرفت و بر مام کرد آفرین. بزرگان لشکر چو بشناختند بر شهریار جهان تاختند که ای شاه پیروز یزدان شناس. ستایش مرو را و زویت سپاس. چنین روزت فزون باد بخت بداندیشگان را نگون باد بخت. تو را باد پیروزی از آسمان مبادا بجز داد و نیکی گمان.
وزان پس جهاندیدگان سوی شاه ز هر گوشه‌ای برگرفتند راه. همه زر و گوهر برآمیختند، به تاج سپهبد فرو ریختند. همان مهتران از همه کشورش، بدان خرمی صف زده بر درش. ز یزدان همی خواستند آفرین، بران تاج و تخت و کلاه و نگین. همه دست برداشته باسمان، همی خواندندش به نیکی گمان. که جاوید بادا چنین شهریار، برومند بادا چنین روزگار. وزان پس فریدون به گرد جهان بگردید و دید آشکار و نهان. هر آن چیز کز راه بیداد دید، هر آن بوم و بر کان نه آباد دید. به نیکی ببست از همه دست بد، چنان کز ره هوشیاران سزد. بیاراست گیتی به سان بهشت، به جای گیا سرو گلبن بکشت. از آمل گذر سوی تمیشه کرد، نشست اندر آن نامور بیشه کرد. کجا کز جهان گوش خوانی همی، جز این نیز نامش ندانی همی. ز سالش چو یک پنجه اندر کشید، 3 فرزندش آمد گرامی پدید. به بخت جهاندار هر 3 پسر، 3 خسرو نژاد از در تاج زر. به بالا چو سرو و به رخ چون بهار، به هر چیز ماننده شهریار. از این 3 2 پاکیزه از شهرناز، یکی کهتر از خوب چهر ارنواز. پدر نوز ناکرده از ناز نام، همی پیش پیلان نهادند گام. فریدون از آن نامداران خویش، یکی را گرانمایه تر خواند پیش. کجا نام او جندل پرهنر، به هر کار دلسوز بر شاه بر. بدو گفت برگرد گرد جهان، 3 دختر گزین از نژاد مهان. 3 خواهر ز یک مادر و یک پدر، پری چهره و پاک و خسرو گهر. به خوبی سزای 3 فرزند من، چنان چون بشاید به پیوند من. به بالا و دیدار هر 3 یکی، که این را ندانند از آن اندکی. چو بشنید جندل ز خسرو سخن، یکی رای پاکیزه افگند بن. که بیدار دل بود و پاکیزه مغز، زبان چرب و شایسته کار نغز. ز پیش سپهبد برون شد به راه، ابا چند تن مر ورا نیک خواه. یکایک ز ایران سر اندر کشید، پژوهید و هر گونه گفت و شنید. به هر کشوری کز جهان مهتری، به پرده درون داشتی دختری. نهفته بجستی همه رازشان، شنیدی همه نام و آوازشان. ز دهقان پرمایه کس را ندید، که پیوسته آفریدون سزید. خردمند و روشندل و پاکتن، بیامد بر سرو شاه یمن. نشان یافت جندل مرو را درست، 3 دختر چنان چون فریدون بجست. خرامان بیامد به نزدیک سرو، چنان چون به پیش گل اندر تذرو. زمین را ببوسید و چربی نمود، بران کهتری آفرین برفزود. به جندل چنین گفت شاه یمن، که بی آفرینت مبادا دهن. چه پیغام داری؟ چه فرماندهی؟ فرستاده‌ای گر گرامی رهی؟ بدو گفت جندل که خرم بودی، همیشه ز تو دور دست بدی.
از ایران یکی کهترم چون شمن، پیام آوریده به شاه یمن. درود فریدون فرخ دهم، سخن هرچه پرسند پاسخ دهم. تو را آفرین از فریدون گرد، بزرگان کسی کو نداردش خرد. مرا گفت شاه یمن را بگوی، که برگاه تا مشک بوید ببوی. بدان ای سر مایه تازیان، که از اختر بودی جاودان بی زیان. مرا پادشاهی آباد هست، همان گنج و مردی و نیروی دست. سه فرزند شایسته تاج و گاه، اگر داستان را بود گاه ماه. ز هر کام و هر خواسته بی نیاز، به هر آرزو دست ایشان دراز. مرین سه گرانمایه را در نهفت، بباید کنون شاهزاده سه جفت. ز کارآگاهان آگهی یافتم، بدین آگهی تیز بشتافتم. کجا از پس پرده پوشیده روی، سه پاکیزه داری تو ای نامجوی. مران هر سه را نوز ناکرده نام، چو بشنیدم این دل شدم شادکام. که ما نیز نام سه فرخ نژاد، چو اندر خورایت نکردیم یاد. کنون این گرامی دو گونه گهر، بباید برآمیخت با یکدیگر. سه پوشیده رخ را سه دیهیم جوی، سزا را سزاوار بی گفت و گوی. فریدون پیامم بدین گونه داد، تو پاسخ گزار آنچه آید یاد. پیامش چو بشنید شاه یمن، بپژمرد چون زاب کنده سمن. همی گفت گر پیش بالین من، نبیند سه ماه این جهان بین من. مرا روز روشن بود تار شب، بباید گشادن به پاسخ دو لب. سراینده را گفت کی نامجوی، زمان باید اندر چنین گفتگوی. شتابت نباید به پاسخ کنون، مرا چند راز است با رهنمون. فرستاده را زود جایی گزید، پس آنگه به کار اندرون بنگرید. بیامد در بار دادن ببست، به انبوه اندیشگان در نشست. فراوان کس از دشت نیزه بران، بر خویش خواند آزموده سران. نهفته برون آورید از نهفت، همه رازها پیش ایشان بگفت. که ما را به گیتی ز پیوند خویش، سه شمع است روشن به دیدار پیش. فریدون فرستاد زی من پیام، بگسترد پیشم یکی خوب دام. همی کرد خواهد ز چشمم جدا، یکی رای باید زدن با شما. فرستاده گوید چنین گفت شاه، که ما را سه شاه است زیبای گاه. گراینده هر سه به پیوند من، به سه روی پوشیده فرزند من. اگر گویم آری و دل زان تهی، دروغم نه اندر خورد با مهی. وگر آرزوها سپارم بدوی، شود دل پر آتش پر از آب روی. وگر سر بپیچم ز فرمان او، به یک سو گرایم ز پیمان او. کسی کو بود شهریار زمین، نبازیست با او سگالید کین. شنیدستم از مردم راه جوی، که ضحاک را زو چه آمد به روی. از این در سخن هرچه دارید یاد، سراسر به من بر بباید گشاد. جهان آزموده دلاور سران، گشادند یک یک به پاسخ زبان. که ما همگنان آن نبینیم رای،
که هر باد را تو به جنبی ز جای. اگر شد فریدون جهان شهریار، نه ما بندگانیم با گوشوار. سخن گفتن و کوشش آیین ماست، عنان و سنان تافتن دین ماست. به خنجر زمین را میستان کنیم، به نیزه هوا را نیستان کنیم. 3 فرزند اگر بر تو هست ارجمند، سر بدره بگشای و لب را ببند. وگر چاره کار خواهی همی، بترسی از این پادشاهی همی. از او آرزوهای پرمایه جوی، که کردار آن را نبینند روی. چو بشنید از آن نامداران سخن، نه سر دید آن را به گیتی نه بن. فرستاده شاه را پیش خواند، فراوان سخن را به خوبی براند. که من شهریار تو را کهترم، به هر چو بفرمود فرمان برم. بگویش که گرچه تو هستی بلند، 3 فرزند تو بر ارجمند. پسر خود گرامی بود شاه را، به ویژه که زیبا بود گاه را. سخن هر چه گفتی پذیرم همی، ز دختر من اندازه گیرم همی. اگر پادشاه دیده خواهد ز من، وگر دشت گردان و تخت یمن. مرا خوارتر چون 3 فرزند خویش، نبینم به هنگام بایست پیش. پس ار شاه را این چنین است کام، نشاید زدن جز به فرمانش گام. به فرمان شاه این 3 فرزند من، برون آنگه آید ز پیوند من. کجا من ببینم 3 شاه تو را، فروزنده تاج و گاه تو را. بیایند هر 3 به نزدیک من، شود روشن این شهر تاریک من. شود شادمان دل به دیدارشان، ببینم روانهای بیدارشان. ببینم کشان دل پر از داد هست، به زنهارشان دست گیرم به دست. پس آنگه 3 روشن جهان بین خویش، سپارم بدیشان بر آیین خویش. چو آید به دیدار ایشان نیاز، فرستم سبکشان سوی شاه باز. سراینده جندل چو پاسخ شنید، ببوسید تختش چنان چون سزید. پر از آفرین لب ز ایوان اوی، سوی شهریار جهان کرد روی. بیامد چون نزد فریدون رسید، بگفتان کجا گفت و پاسخ شنید. 3 فرزند را خواند شاه جهان، نهفته برون آورید از نهان. از آن رفتن جندل و رای خویش، سخنها همه پاک بنهاد پیش. چنین گفت کین شهریار یمن، سر انجمن سر به سایه فکن. چون ناسفته گوهر 3 دخترش بود، نبودش پسر دختر افسرش بود. سروش ار بیابد چو ایشان عروس، دهد پیش هر یک مگر خاک بوس. ز بهر شما از پدر خواستم، سخنهای بایسته آراستم. کنون تان بباید بر او شدن، به هر بیش و کم رای فرخ زدن. سراینده باشید و بسیار هوش، به گفتار او برنهاده 2 گوش. به خوبی سخنهاش پاسخ دهید، چو پرسد سخن رای فرخ نهید. ازیرا که پرورده پادشاه، نباید که باشد به جز پارسا. سخنگوی و روشندل و پاکدین، به کاری که پیش آیدش
پیش بین، زبان راستی را بیاراسته، خرد خیره کرده ابر خواسته. شما هر چه گویم ز من بشنوید، اگر کار بندید خرم بوید. یکی ژرف بین است شاه یمن، که چون او نباشد به هر انجمن. گران مایه و پاک هر سه پسر، همه دل نهاده به گفت پدر. ز پیش فریدون برون آمدند، پر از دانش و پرفسون آمدند. به جز رای و دانش چه اندر خرد، پسر را که چونان پدر پرورد. سوی خانه رفتند هر سه چو باد، شب آمد بخفتند پیروز و شاد. چو خورشید زد عکس بر آسمان، پراگند بر لاژورد در ارغوان. برفتند و هر سه بیاراستند، ابا خویشتن موبدان خواستند. کشیدند با لشکری چون سپهر، همه نامداران خورشید چهر. چو از آمدنشان شد آگاه سرو، بیاراست لشکر چو پر تذرو. فرستادشان لشکری گشن پیش، چه بیگانه فرزانگان و چه خویش. فرستادشان لشکری گشن پیش، چه بیگانه فرزانگان و چه خویش. شدند این سه پرمایه اندر یمن، برون آمدند از یمن مرد و زن. همی گوهر و زعفران ریختند، همی مشک با می برامیختند. همه یال اسپان پر از مشک و می، پراگنده دینار در زیر پی. نشستنگهی ساخت شاه یمن، همه نامداران شدند انجمن. در گنج‌های کهن کرد باز، گشاد آنچه یک چند گه بود راز. سه خورشید رخ را چو باغ بهشت، که موبد چو ایشان صنوبر نکشت. ابا تاج و با گنج نادیده رنج، مگر زلفشان دیده رنج شکنج. بیاورد هر سه بدیشان سپرد، که سه ماه نو بود و سه شاه گرد. ز کینه به دل گفت شاه یمن، که از آفریدون بد آمد به من. بد از من که هرگز مبادم میان، که ماده شد از تخم نرکیان. به اختر کسان دان که دخترش نیست، چو دختر بود روشن اخترش نیست. به پیش همه موبدان سرو گفت، که زیبا بود ماه را شاه جفت. بدانید کین سه جهانبین خویش، سپردم به دیشان بر آیین خویش. بدان تا چو دیده بدارندشان، چو جان پیش دل برنگارندشان. خروشید و بار غریبان ببست، ابر پشت شرز هیونان مست. ز گوهر یمن گشت افروخته، عماری یک اندر دگر دوخته. چو فرزند را باشد آیین و فر، گرامی به دل بر چه ماده چه نر. به سوی فریدون نهادند روی، جوانان بینادل راه جوی. نهفته چو بیرون کشید از نهان، به سه بخش کرد آفریدون جهان. یکی روم و خاور، دگر ترک و چین، سیم دشت گردان و ایران زمین. نخستین به سلمندرون بنگرید، همه روم و خاور مرو را سزید.
بفرمود تا لشکری برگزید، گرازان سوی خاور اندر کشید. به تخت کیان اندر آورد پای، همی خواندندیش خاور خدای. دگر تور را داد توران زمین، ورا کرد سالار ترکان و چین. یکی لشکری نامزد کرد شاه، کشید آنگهی تور لشکر به راه. بیامد به تخت کیی برنشست، کمر بر میان بست و بگشاد دست. بزرگان بر او گوهر افشاندند، همی پاک توران شهش خواندند. از ایشان چون نوبت به ایرج رسید، مرو را پدر شاه ایران گزید. هم ایران و هم دشت نیزه بران، همان تخت شاهی و تاج سران. بدو داد کو را سزا بود تاج، همان کرسی و مهر و آن تخت عاج. نشستند هر سه به آرام و شاد، چنان مرزبانان فرخ نژاد. برآمد بر این روزگار دراز، زمانه به دل در همی داشت راز. فریدون فرزانه شد سال خرد، به باغ بهار اندر آورد گرد. بر این گونه گردد سراسر سخن، شود سست نیرو چو گردد کهن. چو آمد به کار اندرون تیرگی، گرفتند پرمایگان خیرگی. بجنبید مر سلم را دل ز جای، دگرگونه تر شد به آیین و رای. دلش گشت غرقه به آز اندرون، به اندیشه بنشست با رهنمون. نبودش پسندیده بخش پدر، که داد او به کهتر پسر تخت زر. به دل پر ز کین شد به رخ پر ز چین، فرسته فرستاد زی شاه چین. فرستاد نزد برادر پیام، که جاوید زی خرم و شادکام. بدان ای شهنشاه ترکان و چین، گسسته دل روشن از به گزین. ز نیکی زیان کرده گویی پسند، منش پست و بالا چو سرو بلند. کنون بشنو از من یکی داستان، کز این گونه نشنیدی از باستان. 3 فرزند بودیم زیبای تخت، یکی کهتر از ما برآمد به بخت. اگر مهترم من به سال و خرد، زمانه به مهر من اندر خرد. گذشته ز من تاج و تخت و کلاه نزیبد، مگر بر تو ای پادشاه. سزد گر بمانیم هر دو دژم، کز این سان پدر کرد بر ما ستم. چو ایران و دشت یلان و یمن، به ایرج دهد روم و خاور به من. سپارد تو را مرز ترکان و چین، که هست تو سپهدار ایران زمین. بدین بخشش اندر مرا پای نیست، به مغز پدر اندرون رای نیست. هیون فرستاده بگذارد پای، بیامد به نزدیک توران خدای. به خوبی شنیده همه یاد کرد، سر تور بی مغز پرباد کرد. چو این راز بشنید تور دلیر، برآشفت ناگاه بر سان شیر. چنین داد پاسخ که با شهریار، بگو این سخن همچنین یاد دار. که ما را به گاه جوانی پدر، بدین گونه بفریفت ای دادگر. درختی است این خود نشانده به دست، کجا آب او خون و برگش کبست.
تو را با من اکنون بدین گفتگوی بباید به روی اندر آورد روی. زدن رای هوشیار و کردن نگاه، هیونی فگندن به نزدیک شاه. زبان آوری چرب گوی از میان، فرستاد باید به شاه جهان. به جای زبونی و جای فریب، نباید که یابد دلاور شکیب. نشاید درنگ اندر این کار هیچ، کجا آید آسایش اندر بسیج. فرستاده چون پاسخ آورد باز، برهنه شدن روی پوشیده راز. برفتین برادر ز رومان ز چین، به زهر اندر آمیخته انگبین. رسیدند پس یک به دیگر فراز، سخن راندند آشکارا و راز. گزیدند پس موبدی تیزویر، سخنگوی و بینا دل و یادگیر. ز بیگانه پردخته کردند جای، سگالش گرفتند هر گونه رای. سخن سلم پیوند کرد از نخست، ز شرم پدر دیدگان را بشست. فرستاده را گفت ره بر نورد، نباید که یابد تو را باد و گرد. چو آیی به کاخ فریدون فرود، نخستین ز هر دو پسر ده درود. پس آنگه بگویش که ترس خدای، بباید که باشد به هر دو سرای. جوان را بود روز پیری امید، نگردد سیه موی گشت سپید. چه سازی درنگن در این جای تنگ، که شد تنگ بر تو سرای درنگ. جهان مر تو را داد یزدان پاک، ز تابنده خورشید تا تیره خاک. همه بارزو ساختی رسم و راه، نکردی به فرمان یزدان نگاه. نجستی به جز کژی و کاستی، نکردی به بخشش درون راستی. 3 فرزند بودت خردمند و گرد، بزرگ آمدت تیره بیدار خورد. ندیدی هنر با یکی بیشتر، کجا دیگری زو فرو برد سر. یکی را دم اژدها ساختی، یکی را به ابر اندر افراختی. یکی تاج بر سر به بالین تو، بر او شاد گشته جهان بین تو. نه ما زو به مام و پدر کمتریم، نه بر تخت شاهی نه اندر خریم. ایا دادگر شهریار زمین، بر این داد هرگز مباد آفرین. اگر تاج از آن تارک بی‌بها، شود دور و یابد جهان زورها. سپاری بدو گوشه ای از جهان، نشیند چو ما از تو خسته نهان. وگرنه سواران ترکان و چین، هم از روم گردان جوینده کین. فراز آورم لشکر گرزدار، از ایران و ایرج برارم دمار. چو بشنید موبد پیام درشت، زمین را ببوسید و بنمود پشت. برانسان به زین اندر آورد پای، که از باد آتش به جنبد ز جای. به درگاه شاه آفریدون رسید، برآورده دید سر ناپدید. به ابر اندر آورد بالای او، زمین کوه تا کوه پهنای او. نشسته به دربر گرانمایگان، به پرده درون جای پرمایگان. به یک دست بربست شیر و پلنگ، به دست دگر ژنده پیلان جنگ. ز چندان گرانمایه گرد دلیر، خروشی برآمد چو آبای شیر. سپهریست پنداشت ایوان به جای، گران لشگری گرد او بر به پای. برفتند بیدار کارآگهان،
بگفتند با شهریار جهان که آمد فرستاده ای نزد شاه، یکی پرمنش مرد با دستگاه. بفرمود تا پرده برداشتند، بر اسپش ز درگاه بگذاشتند. چو چشمش به روی فریدون رسید، همه دیده و دل پر از شاه دید. به بالای سرو و چو خورشید روی، چو کافور گرد گل سرخ موی. دو لب پر ز خنده، دو رخ پر ز شرم، کیانی زبان پر ز گفتار نرم. نشاندش همانگه فریدون ز پای، سزاوار کردش بر خویش جای. بپرسیدش از دو گرامی نخست، که هستند شادان دل و تندرست. دگر گفت که از راه دور و دراز، شدی رنجه اندر نشیب و فراز. فرستاده گفته ای گرانمایه شاه، ابی تو مبیناد کس پیشگاه. ز هر کس که پرسی به کام تو اند، همه پاک زنده به نام تو اند. منم بنده شاه را ناسزا، چنین بر تن خویش ناپارسا. پیامی درشت آوریده به شاه، فرستنده پرخشم و من بیگناه. بگویم چو فرمایدم شهریار، پیام جوانان ناهوشیار. بفرمود پس تا زبان برگشاد، شنیده سخن سر به سر کرد یاد. فریدون بدو پهن بگشاد گوش، چو بشنید مغزش برآمد به جوش. فرستاده را گفت کای هوشیار، بباید تو را پوزش اکنون بکار. که من چشم از ایشان چنین داشتم، همی بر دل خویش بگذاشتم. که از گوهر بد نیاید مهی، مرا دل همی داد این آگهی. بگویند دو ناپاک بیهوده را، دو اهریمن مغز پالوده را. انوشه که کردید گوهر پدید، درود از شما خود بدین سان سزید. ز پند من ار مغزتان شد تهی، همی از خردتان نبود آگهی. ندارید شرم و نه بیم از خدای، شما را همانا همین است رای. مرا پیشتر قیرگون بود موی، چو سرو سهی قد و چون ماه روی. سپهری که پشت مرا کرد کوز، نشد پست و گردان به جای است نوز. خماند شما را همین روزگار، نماند بر این گونه بس پایدار. بدان برترین نام یزدان پاک، برخشنده خورشید و بر تیره خاک. به تخت و کلاه و به ناهید و ماه، که من بد نکردم شما را نگاه. یکی انجمن کردم از بخردان، ستاره شناسان و هم موبدان. بسی روزگاران شدست اندرین، نکردیم بر باد بخشش زمین. همه راستی خواستم زین سخن، به کژی نه سر بود پیدا نه بن. همه ترس یزدان بود اندر میان، همه راستی خواستم در جهان. چو آباد دادند گیتی به من، نجستم پراگندن انجمن. مگر همچنان گفتم آباد تخت، سپارم به سدیده نیکبخت. شما را کنون گر دل از راه من به کژی و تاری کشید اهرمن، ببینید
تا کردگار بلند چنین از شما کرد خواهد پسند؟ یکی داستان گویم ار بشنوید، همان بر که کارید خود بدروید. چنین گفت با ما سخن رهنمای، جز این است جاوید ما را سرای. به تخت خرد برنشست آزتان، چرا شد چنین دیو انبازتان؟ بترسم که در چنگ این اژدها، روان یابد از کالبدتان رها. مرا خود ز گیتی گه رفتن است، نه هنگام تندی و آشفتن است. ولیکن چنین گوید آن سال خرد، که بودش 3 فرزند آزاد مرد. که چون آز گردد ز دلها تهی، چه آن خاک و آن تاج شاهنشهی. کسی کو برادر فروشد به خاک، سزد گر نخوانندش از آب پاک. جهان چون شما دید و بیند بسی، نخواهد شدن رام با هر کسی. کزین هرچه دانید از کردگار، بود رستگاری به روز شمار. بجویید و آن توشه ره کنید، بکوشید تا رنج کوته کنید. فرستاده بشنید گفتار اوی، زمین را ببوسید و برگاشت روی. ز پیش فریدون چنان بازگشت، که گفتی که با باد انباز گشت. فرستاده سلم چون گشت باز، شهنشاه بنشست و بگشاد راز. گرامی جهانجوی را پیش خواند، همه گفتها پیش او باز راند. ورا گفت کان 2 پسر جنگ جوی، ز خاور سوی ما نهادند روی. از اختر چنین استشان بهر خود، که باشند شادان به کردار بد. دگر آن که 2 کشور آبشخور است، که آن بوم ها را درشتی برست. برادرت چندان برادر بود، کجا مر تو را بر سرافسر بود. چو پژمرده شد روی رنگین تو، نگردد دگر گرد بالین تو. تو گر پیش شمشیر مهراوری، سرت گردد آشفته از داوری. 2 فرزند من که از 2 دوش جهان بر اینسان گشادند بر من زبان. گرت سر به کار است بپسیج کار، در گنج بگشای و بربند بار. تو گر چاشت را دست یازی به جام، وگر نه خورند ای پسر بر تو شام. نباید ز گیتی تو را یار کس، بیازاری و راستی یار بس. نگه کرد پس ایرج نامور، بران مهربان پاک فرخ پدر. چنین داد پاسخ که ای شهریار، نگه کن بدین گردش روزگار. که چون باد بر ما همی بگذرد، خردمند مردم چرا غم خورد. همی پژمراند رخ ارغوان، کند تیره دیدار روشن روان. به آغاز گنج است و فرجام رنج، پس از رنج رفتن ز جای سپنج. چو بستر ز خاک است و بالین ز خشت، درختی چرا باید امروز کشت. که هرچند چرخ از برش بگذرد، تنش خون خورد بار کین آورد. خداوند شمشیر و گاه و نگین،
چو ما دید بسیار و بیند زمین. از آن تاجور نامداران پیش، ندیدند کین اندر آیین خویش. چو دستور باشد مرا شهریار، به بد نگذرانم بد روزگار. نباید مرا تاج و تخت و کلاه، شوم پیش ایشان دوان بی سپاه.